به نام خالق هستی. جادوی کار پاره وقت بخش سوم. 9. ارتباط معرفی و تمجید. مطلب دیگری که میخواهم بازگو نمایم ایجاد ارتباط است. حال به شما میگویم که چگونه میتوانیم جلسه ای را هدایت کنیم. من تشخیص دادن و استدلال منطقی را یاد گرفتم. هر ارتباطی نوعی معامله ساده است. ارتباط برقرار کردن در ابتدا برای من آسان نبود. هنگامی که میخواستم نخستین معرفی کاری را انجام دهم، تمرکز ذهنی و روانی لازم را نداشتم. حتما همه شما در چنین موقعیتی قرار گرفته اید. دهانم را باز کردم ولی برای مدتی هیچ چیزی نتوانستم بگویم. اما واکنش من این بود. دوباره سعی کردم. این رازی است که مرا پس از 35 تا 40 سال به جایگاه کنونیم رساند. آنقدر این کار را انجام دادم تا کاملا مسلط شدم. نخستین جلسه معرفی من بسیار مفتضح بود، ولی اگر این جلسه را برگزار نمی کردم مجبور بودم به خانه برگردم و به سراغ کارهای سابقم بروم. اما بالاخره توانستم بر ترس‌هایم غلبه کنم و آنها را ضرب فنی کنم. اما رازی که امروز مرا به این جایگاه رسانده این است: بارها و بارها و بارها تلاش کردم. به یاد دارم نخستین باری که تصمیم گرفتم کمی سرزنده تر باشم، بدون اینکه پشت تریبون سخنرانی بروم، از روی سکوی سخنرانی پایین آمدم. سپس فکر کردم که چگونه میتوانم پشت تریبون برگردم. احساس ماهی را داشتم که از آب بیرون افتاده است. هنوز هم آن روزها را به خوبی به یاد میآورم. انجام هر کاری در ابتدا سخت است، اما به مرور در بازار رسانی شبکه‌ای این چیزها را یاد خواهید گرفت. افراد زیادی هستند که برای نخستین بار می‌خواهند سخنرانی کنند. آنها آنقدر عصبی می‌شوند که حتی ممکن است نام خود را نیز فراموش کنند. اما همین افراد در مدت زمان کمتر از 30 روز می توانند 3 ساعت سخنرانی کنند، به طوری که به سختی می توان آنها را از پشت تریبون پایین آورد. پس برقراری ارتباط و فن بیان را یاد بگیرید. این که چگونه می توان با بیان کلمات مناسب روی انسانهای دیگر تأثیر گذار بود، این بزرگترین هنری است که در دنیا می توان فرا گرفت، زیرا فن بیان ابزاری است برای برقراری ارتباط مؤثر. عبارت کلیدی آن که در فراگیری فن بیان تنبلی نکنید. یاد بگیرید که از نعمت قدرت تکلم خود خردمندانه استفاده کنید. این نعمت می تواند برای شما ثروت و زندگی شگفت‌آوری به ارمغان آورد. در اینجا لازم است به چند نکته مهم اشاره کنم. آموزش و پرورش افراد. پرورش افراد برای نحوه تجارت و آموزش آنها برای نحوه زندگی بسیار ضروری است. تمام آنچه که شما برای زندگی در قرن 21 نیاز دارید در مهارت‌های نحوه تجارت و مهارت‌های نحوه زندگی خلاصه می شود. مهارت‌های زندگی جزء مهارت راهبری به حساب می آید. مهارت‌های زندگی چگونگی هدف گذاری را به ما یاد می‌دهند. مهارت راهبری همان توانایی انگیزش بخشی به دیگران است. این یکی از قوی‌ترین مهارت‌هایی است که می‌توان آموخت و با آن تغییر شگرفی در زندگی ایجاد کرد. انگیزش بخشی یعنی ترغیب و تشویق افراد برای رسیدن به جایگاهی بالاتر از جایگاه کنونیشان و اینکه این موضوع امکان پذیر است. یک راهبر یا بیان این جمله که تو میتوانی این کار را انجام دهی میتواند دیگران را ترغیب کند. مطمئن باشید اگر کسی به جایگاه مورد نظر شما رسیده است، شما نیز می توانید به آن جایگاه برسید. اکنون به افراد انگیزش دهید
تا خود را بهتر، توانگرتر و مستعدتر از آنچه که هستند ببینند و خود را در آینده بجویند. به کودکان و افرادتان این نکات را بیاموزید. کمک کنیم انسانها خود را آنگونه که هستند ببینند. اگر اشتباهی مرتکب می شوند، آنها را باید متوجه اشتباهاتشان کنیم. هیچ کس نمی تواند با تکرار اشتباهاتش امید به موفقیت داشته باشد. اشتباهات باید تصحیح شود. شما باید این موضوع را به کودکان خود بیاموزید. کمک کنید آنها خود را آنگونه که هستند ببینند. اگر کودکان خرابکاری می‌کنند، باید خرابکاریشان را به آنها گوشزد کرد. اما کار مهمتر آن است که نباید آنها را در خرابکاری‌هایشان تنها گذاشت. بعضی وقتها والدین کودکان را با خرابکاری‌هایشان تنها و به حال خود می‌گذارند. والدین با این کار کودکان را نابود می‌کنند و باعث می‌شوند که کودکان به خرابکاری‌هایشان ادامه دهند. این چیزی است که شما باید به آن برسید. تنها با کمی تغییر، چه کارها که نمی‌توانید بکنید. پس ما باید کمک کنیم تا کودکان خود را آنگونه که هستند ببینند. اما بزرگترین موهبت آن است که به آنها کمک کنیم تا خود را بهتر از آنچه که هستند ببینند. تنها نباید به گوشزد کردن اشتباهاتشان اکتفا کنیم، بلکه باید به آنها آینده و فرصتها را نشان دهیم تا بتوانند به آن چیزی که می‌خواهند برسند. بزرگترین هدیه مربیم به من این بود که کمک کرد تا خود را بهتر از آنچه هستم ببینم. در ابتدا این کار برای من دشوار بود، اما با باور کردن این موضوع توانستم به جایگاهی که میخواهم برسم. مربیم میگفت روزی آنقدر موفق، مشهور و سرشناس میشوی که مردم تو را به یکدیگر نشان میدهند و تحسینت میکنند. من میگفتم امکان ندارد من اینقدر موفق و مشهور بشوم، اما مربیم میگفت به من اعتماد کن. اگر سخت کوش باشی و با نظم و ترتیب در کارهایت استمرار داشته باشی، حتما موفق و مشهور میشوی. او امروزه مرا دیده بود و این صحبتش باعث شد من این موضوع را باور کنم و نهایتاً به موفقیت و شهرت برسم. اگر من موفق به انجام این کار شدم، پس شما هم قادر به انجام این کار هستید. تنها کافی است انگیزش بخشی به انسانها را یاد بگیرید و تأثیر شگرف آن را در زندگی انسانها ببینید. 10. سزاواری در برابر نیازمندی. مهارت ساختن یک سازمان مطلبی بود که راجب به آن صحبت کردیم، اما در اینجا میخواهم راجب به کار کردن با انسانهای سزاوار و شایسته و نه محتاج و نیازمند صحبت کنم. شما باید همانند زندگی عمل کنید و به شایستگی ها پاسخ دهید، نه به نیازمندی ها. زندگی در ازای نیازمندی ها و احتیاجات به شما محصولی نمی دهد، چون ماهیت عملکرد زندگی این گونه نیست. زندگی در ازای کاشتن اجازه برداشت را می دهد. هرچقدر که بکاری می توانی درو کنی. پس ما هم باید همانند زندگی رفتار کنیم. به افرادی پاسخ دهیم که شایستگی دارند، کاشته‌اند و قدم نخست را برداشتند. خداوند نیز میگوید اگر برای من قدمی برداری، من هم برای تو قدمی برمیدارم. این یک شرط اساسی است. از تو حرکت، از خدا برکت. به تعبیر دیگر، اگر حرکتی نکنی، برکتی نیز در کار نخواهد بود. این موضوع در فیزیک نیز صادق است. هر واکنشی پیامد یک کنش است. پس باید یاد بگیریم با افراد شایسته کار کنیم، نه با افراد نیازمند. اما قدم بعدی آن است که به افراد پیرامون خود یاد دهیم که چگونه میتوانند شایستگی وقت، توجه و حتی تماس تلفنی شما را داشته باشند.
به آنها بگویید اگر شما 1 قدم بردارید من 2 قدم برای شما برمی‌دارم. اگر 2 قدم برداری من 5 قدم برایتان برمی‌دارم. اما اگر قدمی بر ندارید از من هم توقعی نداشته باشید. فکر می کنم کاملا موضوع را درک کرده باشید. اگر حرکت کنید من نیز حرکت خواهم کرد. اگر تلاش کنید من نیز تلاش می کنم. اگر با من تماس بگیرید من نیز جواب تماس شما را خواهم داد. پس به اطرافیانتان بیاموزید که چگونه می توانند شایستگی دریافت توجه و صرف وقت از طرف شما را داشته باشند. مطلب دیگر آنکه به جای کار فردی گروهی کار کنید، زیرا 80% از مردم فقط 20% کارها را انجام می‌دهند. پس 20% از مردم به طور فردی کار می‌کنند. در نتیجه شما با کار گروهی می‌توانید 80% از کارهای باقی مانده را انجام دهید. به یاد داشته باشید که گروه هر چه قدرتمندتر باشد ستیزه‌جویی در آن کمتر خواهد بود. نکته مهم دیگری که لازم است به آن اشاره کنیم آن است که شما به عنوان یک حمایت کننده باید یاد بگیرید که سایر افراد را حمایت کنید، نه اینکه بار آنها را به دوش بکشید. این 2 معقوله است، کاملا متفاوتند، زیرا شما می توانید 1000 نفر را حمایت کنید ولی نمی توانید 3 نفر را روی پشت خود حمل کنید. من مطمئن هستم که همه شما قبلا چنین تجربه ای را داشته اید که بعضی از مردم سعی دارند از شما سواری بگیرند و اینجاست که باید برای آنها از عبارت پیاده شو استفاده کرد. البته اگر دوست داشته باشید می توانید دیگران را حمل کنید، اما اگر شما مثل 2 متر قد و 130 کیلوگرم وزن داشته باشید شاید بتوانید 1 یا 2 نفر را حمل کنید، ولی هرگز نمی توانید 3 نفر را جابجا نمایید. نوزادان وقتی به دنیا می آیند قرار نیست که همیشه دیگران آنها را حمل کنند. یک روزی باید استفاده از پاها را یاد بگیرند. حتی اگر زمین بخورند باز باید تلاش کنند. در تمام طول زندگی نمی توان 4 دست و پا حرکت کرد. پس به یاد داشته باشید که امکان ندارد در تمام طول زندگی دیگران ما را حمل کنند. من زمانی سعی می کردم همه چیز را تغییر دهم، اما از درخت گلابی نمی توان انتظار میوه سیب را داشت. شما می توانید سیب ها را از درخت گلابی آویزان کنید، ولی این مسئله کمکی به شما نمی کند. حتی اگر روی درخت گلابی تابلو بزنید که این درخت سیب است، باز هم در فصل خودش میوه گلابی می دهد. چیزی که به من یاد گرفتم این بود که کسی نمیتواند کسی دیگری را تغییر دهد، بلکه این خود انسان‌ها هستند که اگر بخواهند میتوانند در خود تغییر ایجاد نمایند. 11. مهارت‌های شما آینده‌تان را رقم میزنند. سرمایه در تجارت چندان اهمیت ندارد. این پول نیست که آینده را برای شما به ارمغان می آورد، بلکه این مهارت‌های شماست که آینده‌تان را رقم می‌زند. اگر پول داشته باشید ولی مهارت کافی نداشته باشید باز هم فقیر هستید. اگر پول داشته باشید ولی میل به پیشرفت نداشته باشید معلوم نیست در کجا سیر می‌کنید. اگر پول داشته باشید ولی شجاعت نداشته باشید یک ورشکسته کامل به حساب می‌آیید. چیزی که همه ما به آن نیاز داریم پول کم و شجاعت زیاد است. من به خاطر مردم کار میکنم. وقتی به گذشته برمیگردم میبینم که پول برایم اهمیتی نداشت و فقط سعی در جذب افراد داشتم. چیزی که برای من اهمیت داشت ابتکار، رغبت و کوشایی افراد بود. سرمایه گذاری با پول زیاد برای من خنده آور است، اما من می توانم به شما نشان دهم که چگونه می توان با $1 سرمایه و کمی میل و پیشرفت ثروتمند شد. بگذارید یکی از داستان‌های کلاسیک سالهای فعالیتم را بگویم.
روزی برای جذب فرد جدیدی به جلسه ای رفتم. او به من گفت متاسفانه من پول ندارم. به او گفتم چه خوب، اتفاقا چون پول نداری بیش از 6 ماه است که دارم دنبال تو میگردم. میدانی چرا دنبال او میگشتم؟ چون میدانستم که میتوانم به او راه و رسم ثروتمند شدن را نشان دهم. شما با شرایط مالی مشخص می توانید خرید و فروش کنید و موفقیت کسب نمایید، به شرط آنکه میل به پیشرفت داشته باشید، زیرا این یکی از قوانین اصلی داد و ستد است. اما اگر میل به پیشرفت نداشته باشید، نه تعلیمات ما می تواند کاری برای شما بکند نه پول. من می توانم به شما نشان دهم که چگونه می توان با $1 سرمایه و کمی میل به پیشرفت ثروتمند شد. ولی حتما اگر $1 هم نداشته باشید، باز هم می توانم طریقه ثروتمند شدن را به شما نشان دهم، چرا که شما می توانید از قانون خرید و فروش استفاده کنید. اگر کسی بگوید من زمانی وارد سیستم فروش می شوم که سود کردن تو را ببینم، پس احتمالاً پی به ارزش جادوی ثروتمند شدن نبرده است. من با درک این موضوع توانستم در راه ثروتمند شدن قدم بردارم. من از همان ابتدا بزرگمنشانه رفتار می کردم، درست مانند ثروتمندان، چرا که به مهارت‌ها، شجاعت، ابتکار، کوشایی و قابلیت‌های خود ایمان و باور داشتم و می دانستم که ثروتمند خواهم شد. 12. خوب زندگی کنید. بالاترین ارزش در زندگی حساب بانکی، اتومبیل و یا خانه‌ای که در آن زندگی می کنید نیست، بلکه بالاترین ارزش این است که خوب زندگی کنید، در ترکیبی از تمامی دستاوردهایمان در جذب افراد تازه، ساختن، رشد و کمک به دیگران به عنوان عضوی از جامعه، کشور و دنیایی که در آن زندگی می کنیم. در این میان چیزی که اهمیت دارد آن است که چگونه در تمامی طول عمر خود زندگی کنیم. بگذارید فهرست کوتاهی را برای زندگی بهتر به شما معرفی کنم. 1. ثمر بخشی. اگر در زندگی چیزی نیافریدید، رضایتمندی نخواهید داشت. 2. دوستان خوب. بهترین سیستم پشتیبان در دنیا برای شما دوستان خوب هستند. شما باید این مسئله را درک کنید. به این موضوع بی توجه نباشید. دوستان شما افراد فوق‌العاده‌ای هستند که تقریباً درباره شما همه چیز را می‌دانند و با این وجود همچنان به شما علاقه‌مند هستند. 3. معنویت. من نمیگویم که حتما مؤمن باشید، اگرچه من خودم مؤمن هستم و باور دارم که انسان چیزی فراتر از یک حیوان پیشرفته است. باور دارم که ما انسان‌ها اشرف مخلوقات هستیم. شما اجباری برای اعتقاد به این باورها ندارید، اما چیزی که از شما می‌خواهم این است اگر شما نیز ایمان دارید، پس باید بیاموزید، عمل کنید و بیاموزانید. هر آنچه که برایتان ارزشمند است را بیاموزید، عمل کنید و بیاموزانید، چرا که این کار پایه و اساس کشور ملت شما را می سازد و کمک می کند که در قرن 21 بتوانیم با دیگر ملل به رقابت بپردازیم. 4. هیچ چیز را نادیده نگیرید. این مطلبی بود که والدینم به من آموزش دادند. هیچ چیز را نباید نادیده گرفت، حتی بازی، موسیقی، تئاتر، سینما، چرا که همه آنها درس‌هایی برای ما به همراه دارند. همچنین شعر و کلمات، زیرا همه ما توسط کلمات برانگیخته می‌شویم. شما نمی‌توانید شعر و ادبیات را نادیده بگیرید، چون اینها روح و روان شما را تغذیه می‌کنند. کلمات منعکس کننده تجربه هستند. مثلا چرچیل میگوید حقیقت زندگی انکارناپذیر است. زندگی رنج و سختی به همراه دارد، ولی شوق به زیستن آنها را بی اثر می کند. از شما می خواهم که از چیزی غفلت نکنید، چون در این صورت از زیستن لذت نمی برید.
پدر من در سن 93 سالگی هیچگاه زودتر از ساعت 10-11 شب به خانه باز نمی‌گشت، زیرا او تا آن موقع شب مشغول دیدن بازی بچه‌ها در سالن‌های ورزشی، رفتن به کنسرت‌های موسیقی، عبادت در کلیسا و غیره بود. اینها بخشی از یک زندگی خوب به شمار می روند، زیرا این موارد برای همیشه در خدمت شما هستند. اگر خوب زندگی کنید، درآمد خوب، وجهه خوب و شخصیتی جذاب خواهید داشت. پس پدیده هایی که باعث تغذیه روح شما می شوند را نادیده نگیرید. 5. نیروهای نامرئی. از انسانها مراقبت کنید و به آنها انگیزه دهید تا آنها نیز از شما مراقبت کنند و به شما انگیزه دهند. هیچ چیزی قدرتمندتر از این نیروهای نامرئی نیست. قدرت چیرگی جهان از نیروهای نامرئی سرچشمه می‌گیرد. پدری که از خانه بیرون می رود و هرچه دورتر می شود بوسه فرزند خود را روی گونه‌اش بیشتر احساس می کند، انسان نیرومندی است. شوهری که از خانه خارج می شود ولی هنوز در تمامی طول روز حضور بازوان همسرش را گرداگرد وجودش احساس می کند چه حسی دارد؟ هیچ کس نمی تواند اهمیتی که انسانی برای انسان دیگر قائل می شود را لمس کند. به سر بردن با یک دوست در چادری کنار ساحل دریا بسیار بهتر از به تنهایی در یک عمارت زندگی کردن است. در همه عبادت ها نیز آمده است که انسان شریف و پاک دامن کسی است که برای دیگر انسان ها اهمیت قائل باشد. 6. از خدا کمک بخواهید. همه ما می توانیم از خدا کمک بگیریم، ولی کل صحبت‌های من در این کتاب راجع به این بود که خود ما قادر به انجام چه کارهایی هستیم. هر کدام از ما رسالتی به عهده داریم. نوع بشر این فرصت معجزه‌آسا را در اختیار دارد که بتواند در زندگی هم نوع خود تحول ایجاد کند و او را از خواب غفلت بیدار سازد. وقتی شما زمانی را برای دیگران صرف کنید، نامتان در گفته ها نظرات آنها باقی میماند. من به خاطر پول این مطالب را نگفتم. من به خاطر باقی ماندن نامم در نظرات و گفته های مخاطبانم این مطالب را بیان کردم. پس از چندین نام من همراه شما خواهد بود، چرا که امیدوارم شما روح حرفهای مرا درک کرده باشید. اما شما نیز همراه با من خواهید بود، زیرا من همیشه شما را در قلب و روح خود به همراه خواهم داشت. موفقیت نتیجه خود راهبری است. راهبری چیست؟ راهبری یعنی قابلیت ترغیب افراد برای حرکت به سمت توانایی‌ها، مهارت‌ها و موفقیت‌هایی که شما به عنوان کارفرما یا مدیر یک سازمان به آنها عرضه می‌کنید. ارتقای مهارت‌های شما باعث بیشتر شدن قدرت شما در جذب افراد کارآمد می‌شود. اگر می‌خواهید راهبری شوید که افراد کارآمد جذب شما شوند، نخست باید خود فرد کارآمدی باشید. همه راهبران بزرگ برای اینکه بتوانند تاثیرگذار باشند، همواره روی کارایی خودشان کار می‌کنند. آنها آنگاه آگاه هستند که به جای اعمال سلطه مقتدر و توانمند بوده، به جای تکبر غرور به جا داشته و به جای کمرویی متواضع باشند. راهبران افراد تحت مدیریت خود را به بهتر انجام دادن فعالیت‌ها ترغیب می‌کنند. راهکار من برای راهبری ترغیب و دعوت کردن است، نه تسلط، تحکم و اجبار. بخش عمده راهبری به وجود آوردن دیدگاهی عالی برای آینده و ترغیب افراد به بهتر انجام دادن کارها برای نیل به هدف می باشد. آن هم ترغیب از طریق فراخوان آنها به کار تا ایجاد اجبار و فشار. تأکید می کنم که ترغیب افراد
از طریق دعوت صورت می‌گیرد، نه اجبار. افراد چگونه می‌توانند این گونه راهبری کردن را یاد بگیرند؟ آشنایی من با مربیم آقای شوف زمینه ساز آموزش و رشد من شد. او صاحب یک شرکت تولید محصولات غذایی بود. من نمی‌دانم شما چگونه می‌توانید چنین مربی را پیدا کنید. شما برای این منظور شاید نیاز به آشنایی با افراد مختلفی داشته باشید. من راجع به آموزش و تربیت شخصی زیاد صحبت می‌کنم. آموزش‌های رسمی در دانشگاه‌ها و مراکز آموزشی باعث ایجاد درآمد برای گذراندن زندگی هم می شود، در حالی که آموزش شخصی باعث ثروتمند شدن شما می گردد. پیشنهاد می کنم همواره در طول زندگیتان مانند یک دانشجو باشید. کتاب‌های زیادی بخوانید. هنگامی که با یک ایده خوب برخورد می کنید آن را یادداشت کنید. خیلی از مردم میگویند برای من مطالعه کردن سخت است. شما باید این عادت را در خودتان تغییر دهید، چون در غیر این صورت شما نمیتوانید از موانع زندگی عبور کنید. به یک کلاس تندخوانی بروید. آن وقت یک کتاب را به جای چند ماه در ظرف چند روز می توانید بخوانید یا به کتاب‌های صوتی گوش دهید و زمانی که با یک ایده خوب برخورد کردید آن را یادداشت نمایید. برخی از شاگردان مشهور شما بر مطالبی که راجع به نحوه ارتباط برقرار کردن از شما آموختند تأکید بسیاری می کنند. به نظر شما چرا این مسئله به این اندازه اهمیت دارد؟ استفاده از دایره لغات وسیع‌تر بخش مهمی از توانایی‌های کسی است که می‌خواهد ارتباط مؤثر برقرار کند. محققان طبق تحقیقاتی متوجه شده‌اند میل به رفتار ناشایست در زندانیانی که از دایره لغات محدودتری برخوردارند بیشتر است. داشتن دایره لغات محدودتر مانند داشتن بینایی کمتر باعث می شود از دریچه کوچکتری به جهان نگاه کنیم. اگر نتوانیم خود را به خوبی بیان کنیم دنیای ما کوچکتر می شود. شما اغلب راجع به هدف گذاری صحبت می کنید. چرا؟ چون آموختن هدف گذاری زندگی مرا تغییر داده است. روزی آقای شوف به من گفت لیست اهدافت را به من نشان بده. به او گفتم من چنین لیستی ندارم. او گفت اگر تو لیستی از اهدافت نداری من میتوانم حدس بزنم که موجودی حساب بانکی تو نیز بیشتر از چند $100 نیست. من گفتم آیا اگر لیستی از اهدافم را تعیین کنم مقدار موجودی حساب بانکیم تغییر می کند؟ او گفت حتما. من طرفدار اهداف هوشمندانه هستم. مشخص، قابل اندازه‌گیری، قابل دستیابی، واقع بینانه، زمان بندی شده. من از افراد می خواهم که لیست هایی با این عناوین تهیه و یادداشت کنند. افرادی را که می خواهند تا 10 سال آینده ملاقات کنند، مهارت هایی که می خواهند ارتقا دهند، سرمایه گذاری هایی که می خواهند انجام دهند، تجربیاتی که می خواهند به دست آورند و زمانی که این کارها را انجام دادند کنار آنها تیک بزنند. این مسئله خیلی مهم است. با توجه به رسوایی‌های سالهای اخیر در بسیاری از شرکت‌ها، نظر شما در رابطه با اصول اخلاقی در تجارت چیست؟ صداقت و تمامیت برای بقای یک راهبر ضرورت مطلق است، زیرا باعث دور ماندن وی از مشکلات و نزدیک شدنش به موفقیت‌ها می شود. این مسئله مانند نزاع بین دیو و فرشته روی شانه‌های چپ و راست شماست. آگاه باشید که در این نزاع به جای دیو قرار نگیرید و شرارت نکنید. آیا صحبت دیگری دارید؟ من 3 نکته کلیدی برای موفقیت و بزرگی دارم: هدف گذاری، رشد شخصی و برنامه ریزی مالی. من قبلا 2 تای اول را توضیح دادم، اما راجع به بخش مالی برنامه‌ای به نام برنامه 30-70 دارم و آن این است که بعد از گرفتن
چک حقوقتان 10% آن را برای پسنداز، 10% را برای سرمایه گذاری و 10% دیگر را برای امور خیریه کنار بگذارید. مهم نیست مبلغ چک چقدر است و مبلغی که کنار می‌گذارید کم است یا زیاد. تنها چیزی که مهم است برنامه مالی شماست. این مطلب باعث شد که من قبل از سن 35 سالگی میلیونر شوم. وارد عمل شوید. شما میگویید که ما توانایی ساختن آینده را داریم. پس تأثیر عوامل بیرونی نظیر رقابت و قوانین دولت که خارج از کنترل ماست چیست؟ همه ما تمایل داریم تقصیر اتفاقاتی که بر سر ما می آید را به گردن عوامل بیرونی بیندازیم، در حالی که ما نیاز به مسئولیت پذیری شخصی داریم. من همیشه می گفتم بسیار امیدوارم همه چیز تغییر کند، ولی از مربیم آقای شوف یاد گرفتم که تنها راه تغییر در هر چیزی برای من این است که خودم را تغییر دهم. ما نمی توانیم شرایط را عوض کنیم، اما می توانیم نحوه عملکرد خود را تغییر دهیم. حتی اگر کس دیگری بخواهد آینده شما را تغییر دهد، فکر می کنید چگونه آینده ای را برایتان خواهد ساخت. قطعاً نمی تواند آینده مطلوب و دلخواهی را برایتان بسازد. توانایی ساختن آینده تنها در دستان خود ماست، به شرط آنکه واقعاً بخواهیم. عامل کلیدی در تعیین آینده چیست؟ نگرش و دیدگاه شما جمع کل آنچه که در سیستم راهنمای ذهنتان وجود دارد. ایده هایی که در ذهن داریم به ما اجازه می دهند سیستم راهنمایمان را اصلاح کنیم و آن را توسعه دهیم. چنین سیستمی می تواند به ما کمک کند. اگر از تجربیات خود و دیگران، از کتاب‌هایی که می‌خوانیم و از سمینارهایی که در آنها شرکت می‌کنیم بیاموزیم، می‌توانیم سیستم راهنمای ذهنیمان را گسترش دهیم. این سیستم به ما کمک می‌کند که از اشتباهات گذشته اجتناب کنیم و نظام فکری جدیدی را برای آینده ایجاد نماییم. هنگامی که با مربیم در سن 25 سالگی آشنا شدم، به مدت 6 سال بود که کار می‌کردم، ولی هیچ پولی نداشتم. ولی 6 سال پس از آن ثروتمند شدم. چه چیزی باعث چنین تغییری شده بود؟ خیلی ساده است. اشتباهات قبلیم را اصلاح و نظام فکری جدیدی برقرار کردم. آقای شوف در آن زمان به من گفت که کتاب بخوان و من هم این کار را انجام دادم و کتاب‌های پرباری را در رابطه با فروش، مدیریت، برنامه‌ریزی مالی و عمیقاً مطالعه کردم. او به من پیشنهاد کرد تا در کلاس‌های مختلفی شرکت کنم و من نیز این کار را انجام دادم. بدین صورت بود که توانستم نگرشم را تغییر دهم. شما زمانی به فکر تغییر می‌افتید که با فکر جدیدی روبرو شوید. هیچ کس نمی‌تواند یک شبه تغییر نماید، اما می‌تواند یک شبه مسیر حرکت خود را تغییر دهد. شما گفتید که ما می توانیم در یک روز مسیر زندگیمان را تغییر دهیم و راهنمود خودتان را نیز برای انجام این کار بیان کردید. نقطه شروع کجاست؟ انزجار یک احساس منفی است، اما می تواند زمانی که در اثر بیپولی و ضعف مالی از خودتان منزجر شده اید تأثیر زیادی روی شما بگذارد. این زمانی است که دکمه تحول در شما و همه ما می تواند فشرده شود. چندین سال پیش دختر پیشاهنگی نزد من آمد و خواست مقداری بیسکویت از او بخرم. من پول نداشتم و به همین خاطر به دروغ به او گفتم که من قبلا چندین جعبه بیسکویت خریدم. پس از رفتن دختر پیشاهنگ با خود گفتم دیگر نمیخواهم این گونه زندگی کنم. چقدر میتوانم پست باشم که به یک دختر پیشاهنگ دروغ بگویم؟ نقطه شروع تحول در زندگی من اینجا بود.
امروزه همه ما چنین تجربیاتی را داشته ایم و پس از آن تصمیم گرفته ایم که به خودمان تلقین کنیم که موفق هستیم و چیزهایی شبیه من زندگیم پر از موفقیت و ثروت دارم به خود بگوییم. آیا چنین چیزی درست است؟ تلقین کردن بدون داشتن نظام فکری آغاز یک توهم است. من معتقدم که تلقین کردن به شرط آنکه حقیقی باشد مفید است. مثلا اگر شما ورشکسته باشید، بهترین تلقین آن است که به خود بگویید من ورشکسته هستم. هر روز به یخچالتان نگاه کنید و خالی بودن آن را احساس کنید تا آنکه برای ایجاد تغییر در زندگیتان به اندازه کافی برانگیخته شود. تا زمانی که شما شرایط حقیقی زندگیتان را نبینید، مثبت اندیشی تأثیری ندارد. گوش دادن به هزاران عبارت تاثیرگذار در ذهن نیمه هوشیار، ناخودآگاه و تکنولوژی‌های موفقیت مدرن کمکی به شما نمی کند. تنها عبارتی که لازم است تکرار کنید آن است که به خود بگویید من در زندگی در آن جایگاهی قرار ندارم که میخواهم باشم. یک چیزی در زندگی من درست نیست و آن نگرش اشتباه من است. به محض آنکه این موضوع را فهمیدید، زندگی شما کاملا تغییر خواهد کرد. برای شروع تغییر در زندگی آیا به میزان مشخصی برانگیختگی نیاز دارید؟ من 25 سال است که با سخنرانان دانش موفقیت بحث می کنم. آنها معتقدند که برای تحول در زندگی یک فرد بایستی در او برانگیختگی زیادی ایجاد کرد. اما من معتقدم اگر شما در مسیر اشتباهی قرار داشته باشید و برانگیخته شوید، تنها اتفاقی که میافتد این است که زودتر بدبخت میشوید. نخستین قدم برای تغییر و تحول آن است که از جایگاهی که اکنون قرار دارید ناخشنود باشید و قصور و کوتاهی‌های خود را بپذیرید. البته این یک تصمیم تلخ و تکان دهنده است. زمانی که فهمیدید برای ایجاد تغییرات در زندگی نیازمند نظام فکری جدیدی هستید، می توانید به اندازه کافی برانگیخته شوید. اما عدم درک این موضوع و صرفاً گفتن من فوق‌العاده هستم و هر روز بهتر می شوم هیچ کمکی به شما نمی کند. منظور شما از ایجاد نظام فکری جدید چیست؟ ایجاد نظام فکری جدید یعنی ارتقای پیشرفت و بهره‌وری. مثلا نظام فکری جدید می تواند شرکت کردن در کلاسی یک روز در هفته برای رشد مهارت‌های جدید، خواندن یک کتاب در هفته، گوش دادن نوارهای کاست تمرین فروش به افراد غریبه، ایجاد یک برنامه‌ریزی مالی و غیره باشد. نظام فکری یعنی ما به مسائل اجازه ندهیم که خودشان هر کاری که می‌خواهند انجام دهند، بلکه ما باید خودمان آنها را حل کنیم. نظام فکری معجزه‌گر است. دانش بدون نظام فکری درست ارزشی ندارد. کجا نظام فکری خود را شکل می دهیم؟ غالباً نظام فکری ما الهام گرفته از نظام فکری اطرافیانمان است. من به افراد یاد می دهم که از خود بپرسند اطرافیان من چه کسانی هستند؟ آنها با من چه برخوردی دارند؟ آیا رفتار آنها مناسب است؟ ممکن است شروع روند تغییر ایجاب نماید تا بعضی از افراد دور و بر خود را کنار بگذاریم و بیشتر اوقات خود را با افراد ارزشمندتر سپری نماییم. برای ثروتمند شدن شما باید دور و بر افرادی باشید که در پی ایجاد ثروت هستند. آیا بایستی از افرادی که شکست خورده اند دوری کنیم؟ نه به صورت کامل. بعضی از افراد هستند که تماس کمتری باید با آنها داشت، اما من معتقدم که برای یادگیری کامل و درست تجارب شما بایستی راجع به شکست همانقدر بدانید که راجع به موفقیت. واقعاً بد است که هیچ سمیناری راجع به نحوه شکست در تجارت برگزار نمی شود.
بسیار مفید است که پای صحبت افرادی که در تجارت شکست خورده‌اند بنشینیم. آیا شما معتقدید که شکستی که گریبان ما را می‌گیرد یک مصیبت بزرگ نیست و از غفلت‌های کوچک ما ناشی می‌شود؟ دقیقاً. شکست یعنی همین. غفلت شروع یک عفونت است. اگر به آن توجه نکنیم باعث بیماری می‌شود. فرمول شکست این است: شکست یعنی تکرار اشتباه در انتخاب‌ها و تصمیم‌گیری‌های کوچک که هر روز صورت می‌گیرند. اما از طرف دیگر موفقیت پیامد انجام متناوب اعمال زیربنایی و ضروری است. بگذارید برگردیم به روز تغییر زندگی. پس از اینکه احساس انزجار کردیم به چه چیزی نیاز داریم؟ میل به تغییر. شما باید آنقدر منزجر شوید که میل به تغییر در شما ایجاد شود. راز بزرگ در این است که چرا این میل در برخی ایجاد می شود و در عده‌ای نه. من افرادی را می شناسم که میل به تغییر را سالها در خود سرکوب کردند، ولی ناگهان یک روز این میل در آنها به وجود آمده است. قدم بعدی پس از ایجاد میل به تغییر وارد عمل شدن است. تا 25 سالگی کسی به من نگفته بود کی می‌خواهی وارد عمل شوی. به محض آنکه وارد عمل شوید می‌فهمید که مورد حمایت واقع شدن یک ضرورت است، نه یک هدف. اگر هدف شما حمایت شدن باشد، هیچگاه یاد نمی‌گیرید که بزرگترین شادمانی در زندگی بهره‌وری است و بهره‌وری تنها زمانی به وجود می‌آید که نظام فکری درست و مناسبی داشته باشید. در روز تغییر زندگی به چه چیز دیگری نیاز داریم؟ تصمیم و عزم. یعنی باید با خود گفت با تمام قدرت این کار را تا زمانی که موفق شوم انجام می دهم و همچنان روی نظام فکری خود پافشاری می کنم. آگاه باشید که اغلب مجادله ها و نزاع ها در درون خودتان است. گاهی اوقات صدایی در درون ذهنتان به شما میگوید بی خیال، این کار را فردا انجام بده. اینجاست که عزم شما نقطه عطفی خواهد بود و به شما کمک می کند که بگویید من همین الان می خواهم انجام بدهم. زمانی که با موانع مواجه می شویم چگونه می توانیم روی تصمیم خود پافشاری کنیم؟ هنگامی که تعهد و پیمانی که با خود بسته ایم شفاف و قدرتمند باشد، پرداخت بها آسان خواهد بود. شادمانی حقیقی تنها در یک روند ثابت و با توجه به اهداف تعریف شده به وجود می آید. این روند تدریجی است و نیازمند صبر است. ایجاد یک روند معقول راز رسیدن به شادمانی است. با ایجاد این روند عزم شما جزم‌تر خواهد شد. راز هدف گذاری در چیست؟ من یک روند ساده را پیشنهاد می کنم. تصمیم بگیرید چه چیزی می خواهید. آن را روی کاغذ بنویسید و به صورت متناوب در کنار آن قدم هایی که برداشته اید تیک بزنید. بسیار ساده است، اما به خاطر داشته باشید که موفقیت معمولاً نتیجه انجام متناوب کارهای ساده است که از خود بپرسید من چه چیزی می‌خواهم؟ برای رسیدن به آنها چه مهارت‌هایی را باید در خود رشد دهم؟ از چه نظمی باید پیروی کنم؟ شما معتقدید که ما باید متناوباً به بازتاب مسائل و اتفاقات رخ داده در زندگی نظم بدهیم. مرور کردن تجربیات باعث با ارزش‌تر شدن آنها برای آینده می شود. من اسمش را می گذارم گوش دادن مجدد به نوار خاطرات. شما فراز و فرودهای خود را می بینید، کارهایی را که انجام داده اید مرور می کنید و در نهایت می فهمید که چه کاری برای آینده باید انجام دهید. در آخر هر روز چند دقیقه، در آخر هر هفته چند ساعت و در آخر هر ماه یک نیم روز و در آخر هر سال یک آخر هفته را به این امر اختصاص دهید.
همه ما نیازمند خلوتی هستیم که راجع به کسانی که دیده ایم، کارهایی که انجام داده ایم، چیزهای درست و غلط فکر کنیم. مرور کردن به ما کمک می کند تا بتوانیم تجربیات را ملکه ذهن کنیم و در موقع مقتضی از آنها استفاده نماییم. راجع به مدیرانی که میگویند حرفای شما را میفهمند ولی به علت مشغله زیاد نمیتوانند آنها را عملی کنند چه دارید؟ هیچ کس واقعا آنقدر مشغله ندارد که نتواند به بازتاب مسائل فکر کند. زمانی میتوانید بهره‌وری خود را چند برابر کنید که با ایده جدیدی پا به عرصه بگذارید و ایده های قبلی را اصلاح نمایید. اگر وقتی برای مرور کردن ندارید، واضح است که مجبورید همان مسیر قبلی را طی کنید و فرصت‌های بزرگی را از دست بدهید. چرا شما به مدیران پیشنهاد می‌کنید روی رشد شخصی بیش از نحوه تجارت کار کنند؟ به ندرت اتفاق می‌افتد که میزان درآمد از میزان رشد شخصی فراتر رود. ممکن است در یک مقطعی از زمان شانس خوبی نصیب شما شود و درآمدتان از سطح رشد شخصیتان بالاتر رود، اما مطمئن باشید پس از چندی درآمدتان پایین خواهد آمد. به همین دلیل است که شما نیازمند نظام فکری درست، مطالعه کتاب و گذراندن کلاس ها و دوره های مختلفی هستید. یک مدیر مشخصاً نیاز به یادگیری مهارت های متفاوتی دارد. فقط کمی اصلاح شیوه تفکر می تواند نتایج شما را چند برابر کند. اما اگر کارهایی که گفتم را انجام ندهید، مطمئن باشید پولی هنگفت و رضایتی شگرف را از دست خواهید داد. زمانی که در روند موفقیت قرار گرفتیم، باید منتظر چه خطراتی باشیم؟ دوقلوهای کشنده موفقیت حرص و بی‌صبری هستند. فیلم وال استریت نشان می‌دهد که حرص و طمع چیز خوبی است، اما من معتقدم که چیز خوبی نیست. حرص به معنای انجام اعمالی است که بهای آن را دیگران باید بپردازند، در حالی که میل حقیقی به پیشرفت به معنای انجام اعمالی است که در خدمت دیگران باشد و چیز بسیار پسندیده است. مردم را حمایت کنید تا به آن چیزهایی که می‌خواهند برسند، سپس شما به آن چیزی که می‌خواهید دست خواهید یافت. بی‌صبری یعنی عدم تمایل به انتظار برای گشایش در کارها. اگر شما برای یک هفته به کارهایتان نظم بدهید و در هفته بعد به دلیل بی‌صبری دست از نظم بکشید، بزرگترین فرصت ثروتمند شدن را از دست خواهید داد. کشاورزی را تصور کنید که بذرهایش را امروز کاشته است و هفته بعد در مزرعه ایستاده است و میگوید محصول من کجاست؟ این کشاورز باید احمق باشد که چنین انتظاری دارد. اما میخواهم بدانم چند نفر از ما فراموش میکنیم که ساختن یک سازمان بزرگ زمان بر است. این چیزی است که یک مدیر باید درک کند. زمانی که میگویید این کار آسان است، منظور آسانی درک یا انجام آن است؟ هر دو، هم درک هم انجام دادن. نکته کلیدی آن است که راجع به چیزهای آسان کوتاهی و غفلت نکنید. آیا خواندن یک کتاب و یا رفتن به یک کلاس کار سخت و دشواری است؟ از یک نفر که بپرسید که چرا راجع به چیزهای آسان کوتاهی می کند، مطمئن باشید جواب درستی به شما نخواهد داد. اگر ما باید کاری را انجام دهیم ولی نمی دهیم، مقصر کیست؟ هیچ کس به جز خودمان. هر کسی در هر جایی می تواند قدم‌هایی را به سمت موفقیت بردارد. موفقیت یک چیز جادویی و سحرآمیز نیست. موفقیت دست یافتنی است، به شرطی که ما همواره از نظام فکری خود پیروی کنیم. به محض آنکه گشایش اتفاق افتاد، نظم‌های جدیدی برای خودتان وضع کنید. به محض اینکه به یک هدف رسیدید، به دنبال هدف دیگر بروید. فقط
صبوری پیشه کنید و آگاه باشید که در وقت مقتضی شما به اهداف خود خواهید رسید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.